دست یه رو پیش میومدی واسه فرفرهی میزدم میبردی میذاشتی یه دوتا عطف سنگین مثل ما نمیتونی الان اینا خود نمیشه دیگه، فقط تمیز میشه سرمون آروم قد. الان گفتی من با این یه ماه بعد مشکل ندارم، الان دیدی قبول کردم داری میگی مشکل دارم. نفر سوم پارتی داشت. ما مهر طوفتمون در اینه که به همه جایزه میدیم. آقای صادقی اونجا هستن. آقای صادقی دستتون ببرید بالا. دیدید آقای صادقی رو؟ تشریف ببرید جایزتون رو دریافت کنید. مبارکتون باشه. تشریفشون بفرمایید تشریف کردن. فردا هم اینجا هستیم در جشنواره احوام معاشرت.
از مسابقه و جایزه برای تقدیمتون از پسرتون بگیرم و اینکه لطف بفرمایید جشنواره اقوام اشایر اسلام شهر رو معرفی بفرمایید به دوستانتون، آشنایانتون، همکارانتون.
خیلی رنگ و رنگه.